کلیپای اشک در بیارم هست، در حینش داره کلی چیزهای زیبا رو هم یاد میده. درود، حالتون چطور؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه. پریسا هستم در چنل پریفان میوزیک. خیلی خوش برگشتید به چنل خودتون. بندم که سینا هستم، رسیدیم خدمتتون با یک آهنگ داغ و بازم از یک نوجوان تاجیک. یحیی جان. پس بدون معطلی میریم و شروع میکنیم این موزیک زیبا رو. لایک ویدیو رو فراموش نکنید. اجازه بدید یک چند دقیقه از ویدیو بگذره، بعد دست قشنگتون رو روی لایک بذارید. خیلی ممنونیم که کامنت ها رو هم مینویسید برامون و پیشنهاداتتون دونه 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 میشینیم اینجا و چنل خودتونه دور هم دیگه وقت میگذرونیم و لذت میبریم. آهنگم مادر جان هست. آچا جان. بله، بشنویم و بازم یک نوجوان با استعداد ببینیم. چقدر بها میدن در تاجیکستان. چقدر قشنگ. آچا جان دینا خانه همسایه تو شد کو حافظاشون زور بدای ولی من هم کلامشون حافظی زور میشم. بیا آچا جان یادم ای نه بس بینه بیا ای آچا جان شید ای قاک دیگه طاقت میکد میشید. ای خیلی مایلی آچا جان شما زیخت نشین ولی من حافظی زور میشم. همه چیزای زوره من خودم میخرم برای شما. آفرین. ой меҳрубони ман худоро шукр ки тира дама додай ҳамин гапот маро ҳама модари хушбахттарин мекунад. меморим шая ҷони оча ягон авқоти ба мазза тайёр кунам бутам та оча ҷон рафтем برو بریم. اون که خودش میخواد بخونه. در حیات کس ندید دردی مرا رنجی مرا تنها مادر و برم بود چی عذاب چی درد و غم بود مرا تنها مادر و برم بود مادرم توی یگانه هستیم چراغ خانه خونم تنظیم بپایم کاش بیمانی جاویدانه دوغم بود مرا تنها مادر و برم بود مادرم توی یگانه خنک شدی نه آب دیدی؟ خونم تنظیم بپایم کاش بیمانی جاویدانه مادر جان تو با من بدای مادر جان تنها تو با وفایی هم دلو هم نوایی با من دادی خدایی مادر جان صداش قشنگه. خیلی هم خوب اجرا میکنه. اکتش هم خیلی بانمکه. فوق العاده است. من گفتم شاید بازیگر این کلیپ باشه، بعد دیدیم که خودش حالا گیتار به دست شد و چقدر با گیتار کلاسیک این آهنگ جور در اومده. میدونی ریتمش عاشقونه مادرانه بیشتر به دل میشینه. اینجوری باور نکرد. آره رفت مطمئن شه که واقعا اون پولو از راه درست به دست آورد. چی عذاب چی درد و غم زی پشت من دیده ای تو میشوم ما خاکی پاید اما هستیم بود بپایی تو فیدای تو روی دیده و جاید مادرم زورو توانم جانی تو بود بجانم من خدا گویم خدا جان با تو تا ابد مانم مادر جان. از اون کلیپای اشک در بیارم هست، در حینش داره کلی چیزهای زیبا رو هم یاد میده.
میدونی؟ یعنی میگه واقعا حامی بودن، یعنی اونجا شعر گفت مادر خودش نمادی هم از خدا هست، واقعا درست گفت. خیلی باحاله. گذشتگی که میکنم مادر جان تو با من بپای مادر جان تنها تو با وفایی هم بیلو هم نوایی با من دادی خدایی مادر جان مادر جان مادر جان تو با من بپای مادر جان تنها تو با وفایی هم بیلو هم نوایی با من دادی خدایی مادر جان مادر جان مادر جان. عزیزم آفرین خیلی قشنگ بود، خیلی خوش حس بود. آهنگایی که کلا برای مادر و پدر همیشه گفتیم خیلی زیباست، خیلی بدل میشینه تو هر زبانی که باشه، تو هر فرهنگی که باشه، ولی خب زیادم میبینیم تو موسیقی تاجیکستان که برای مادر خیلی آهنگ میخونه. آره. تا حالا آهنگ پدرجان ولی نشنیدیم تاجیکی. چرا؟ اگه هست برامون بفرستید ببینیم. چرا شنیدین؟ آره. آفرین، برای پدر هم خوندن، ولی مادر رو خب بیشتر مادر انگار. خب همیشه جایگاه مهمی داره. قشنگه و چقدر خوش صدا بودی. آفرین نوجوان، امیدواریم موفق تر ببینیم. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودید. قربون شکل ماهتون بشم. ماچ به کله هات. یک بار دیگه به زودی برمیگردیم خدمتتون. خدا نگهبان.